فعلا فرصت مناسبی نیست. فقط دنبال من رحمت. واکسنش هم نزدیمه. نه آی ها خیلی بازی کنی پسیپی بویسونه خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. حتما طی این مدت ویدیوهایی مشاهده کردیم که در اون موقع تشییع جنازه آهنگ پخش میکنن و حرکاتی از خودشون نشون میدن که انگار دارن میرقصن، مانند این نمونه. آخ به روزم سر لش رودم نشستم، آخ به روزم سر لش رودم نشستم، تو که مردی جیگرم سخته و بستم. به خاطر اینکه شما دوستان بینندگان عزیز رو با فرهنگ اصیل بختیاری و لر آشنا کنم، حالا متنی رو واسه شما آماده کردم و این متن حاصل تحقیقات 3 الی 4 ساعته من هستش. متن از چند بخش تشکیل شده. بخش اول مقدمه هستش که زندگی در کوه و فلسفه مرگ رو توضیح میده. در دل رشت و کوه‌های زاگرس، جایی که زمین سخت است و زندگی دشوار، مردمانی زندگی میکنند که از جنس استقامت هستند. اشاعره بختیاری از اصیلترین و کهن‌ترین اقوام ایرانی مردمانی هستند که مفهوم زندگی را در پیوند با طبیعت، غیرت و افتخار معنا کردند. برای آنها مرگ نه یک پایان تلخ بلکه بخشی از چرخه جاودانه زندگی است. در باور بختیاری ها انسان بزرگ با مرگ نابود نمی شود، بلکه به طبیعت باز می گردد. در کوهها، در رودها، در صدای باد و در دل مردم زنده می ماند. بخش دوم لحظه وداع، سازهایی که برای سوگ می نوازند. وقتی یکی از بزرگان ایل از دنیا می رود، سکوتی کوتاه در دل کوه می پیچد. اما خیلی زود صدای کرنا و دهل فضای دشت را پر می کند. این صدا برای غریبه ها شاید نشانه جشن یا شادی باشد، اما برای بختیاری ها صدای سوگ و احترام است. کرنا و دهل همان سازهایند که در زمان جنگ برای غیرت و پیروزی نواخته می شدند و حالا همان نغمه ها در سوگواری برای یاد مردان و زنانی به صدا در می آیند که با افتخار زیستند. هر ضربه دهل ضربان دلی است که برای عزیز از دست رفته می تپد و هر نغمه کرنا فریادی است که از درون ایل که می گوید او رفت اما یادش خاموش نمی شود. بخش سوم به این نام حالا نامگذاری شده تمری، رقصی برای غم نه برای شادی. در میان این صداها مردم گرد هم می آیند، سیاه می پوشند، دست در دست هم می گذارند و حلقه بزرگی را تشکیل می دهند. آنها شروع به حرکت می کنند، نه برای رقصیدن بلکه برای اجرای آیین تمری. تمر رقص نیست،
بیانی است از سوگ، وحدت و جفتانگی. در ثمر حرکات بدن هماهنگ و منظم است. چهره‌ها اندوجین اما پرغرورند. زن و مرد، پیر و جوان در دایره‌ای بزرگ می‌چرخند تا بگویند غم ما یکی است، دل ما یکی است و یاد او با ما خواهد ماند. چرخش‌ها آرام و سنگین هستند. نگاه‌ها به آسمان دوخته می‌شوند و اشک‌ها در سکوت فرو نمی‌چکد، بلکه همراه با صدای دهل بر زمین می‌افتد. در این لحظات مرگ دیگر چهره‌ای ترسناک ندارد، بلکه به فرصتی برای اتحاد و احترام تبدیل می شود. بخش چهارم، معنا و فلسفه ثمر. در فرهنگ بختیاری زندگی و مرگ در تضاد نیستند، بلکه در امتداد هم قرار دارند. ثمر پلی است میان این دو دنیا. حرکات آیینی و نغمه‌های ساز نمادهایی از باور مردم به اینکه روح انسان از بین نمی رود. آنها معتقدند هر انسان نیک در یاد و رفتار بازماندگانش ادامه می یابد. به همین دلیل ثمر نوعی ادای دین به روح رفتگان است. رقصیدن در سوگ یعنی مقاومت در برابر فراموشی. یعنی این پیام را فریاد زدن که حتی اگر جسم رفت، نام و یادش در ایل و طایفه زنده است. برای همین است که در هر ثمر میتوان حس قدرت، ایمان و افتخار را در نگاه مردم دید. غم در دلشان هست، اما اجازه نمیدهند این غم آنها را زمینگیر کند. بخش پنجم، تفاوت با سوگواری شهری هستش که حالا در شهرهای بزرگ، شهرهایی که حالا لور یا بختیاری در اون حالا وجود نداره. در بیشتر نقاط ایران مرگ با سکوت، اشک و آرامش همراه است، اما در میان عشایر بختیاری غم باید با صدا، حرکت بیان شود. آنها باور دارند که باید اندوه را فریاد زد، نه پنهان کرد، چون انسان حتی در غم باید با غرور بایستد. به همین دلیل است که اگر کسی از بیرون به این مراسم نگاه کند، ممکن است فکر کند مردم میرقصند یا جشن گرفتند. اما حقیقت این است که این حرکات زبان احترام هستند، نه شادی. این آیین یادآور آن است که بختیاری حتی در سوگ تسلیم غم نمی شود. بخش ششم، لحظه پایان، سکوت بعد از صدا. در پایان ثمر وقتی آخرین نغمه دهل خاموش می شود و کرنا برای آخرین بار در دشت می بیسد، مردم دایره را می شکنند، آرام می ایستند و خاک بر پیکر عزیزشان می ریزند. صدای باد از میان کوه‌ها می گذرد و تنها طنین قدم‌ها و اشک‌ها باقی می ماند. اما در دل این سکوت نام او زنده است. در زنها، در داستان‌ها و در تاریخ ایل بختیاری. زیرا بختیاری‌ها باور دارند انسان زمانی می‌میرد که از یادها برود و تا وقتی که کرنا در دشت می‌نوازد و دهل بر زمین می‌کوبد و مردم با غرور به یاد رفتگان می‌چرخند، هیچ کس واقعاً نمی‌میرد. بخش هفتم، پیام نهایی. این است راز آیین ثمر. رقصی که از بیرون شبیه شادی است، اما درونش سرشار از غم، عشق و احترام است. برای بختیاری مرگ پایانی ندارد، بلکه تبدیل است، از خاک به باد، از انسان به یاد. و شاید در این فلسفه عمیق پیامی برای همه ما باشد که حتی در سوگ می شود ایستاده ماند، می شود با افتخار گریست، می شود به زندگی
ادامه داد، چون یاد عزیزان هرگز نمیمیرد. زیاد صحبت کردم و حالا دهنم واقعا خشک شده. کمی آب بخورم دوباره برمیگردم و به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ میدم. سوال جالبی پرسیدن. این چه دوست عزیزی پرسیده؟ میخواستم از شما بپرسم که چرا زنان در قبرستان یکدیگر را کتک میزنند؟ خب من بهتون بگم یکدیگر رو کتک نمیزنن، بلکه وابستگان نزدیک فرد فوت شده برای نشون دادن ناراحتی خودشون با انگشتان خود، با ناخن‌های خود سعی میکنن صورت خودشون رو زخمی کنن و بر سر و سینه خودشون میزنن و سایر خانم ها سعی میکنن جلوی اون خانم و زنها رو بگیرن و شاید در وهله اول، در نگاه اول فکر کنید دارن همدیگر رو کتک میزنن، در حالی که واقعا این گونه نیست. آیا پرورش ماهی کسب و کار شماست؟ خب امسال اولین سالی بود که من همراه داییم حالا شروع به پرورش ماهی کردیم که متاسفانه ضرر بسیار زیادی رو هم به قول معروف کسب کردیم، ولی کاش همه ضررهای مالی باشن، نه ضررهای روانی یا جانی. چرا از داخل اتاق یک در باز نمی کنی، یک آشپزخونه نمی سازی؟ خب من همچین نقشه ای رو واقعا دارم و اینکه منتظر هستم، منتظر یک فرصت مناسبی که همچین کاری رو انجام بدم. سردشت در کدام قسمت شما تهران واقع شده است؟ خب سردشت در تهران واقع نشده، بلکه در استان چهارمحال بختیاری شهرستان لردگان واقع شده. آیا زنان بادیه نشین یا زنان ایرانی واقعا این گونه هستند یا برخی از آنها این گونه رفتار میکنند؟ منظورم این است که آنها سر شوهر خود فریاد میزنند و به او توهین میکنند و به اصل و نسب احترام نمیگذارند. نه واقعا این گونه نیست و حتی مردم خود سردشت واکنش بسیار جدی نسبت به همچین ویدیوهایی نشون دادن، ولی خب متاسفانه پول، چشم‌ها، غیرت و چیزهای بسیار زیادی از یک انسان رو از اونها گرفته و باز همون سناریو و فیلمنامه رو ادامه میده. چرا همه شما خودتان رو حسین پور مینامید؟ من یک ویدیو در مورد این قضیه، این سوال حالا تولید کردم، میتونید اون رو داخل کانال به صورت مفصل ببینید، ولی اگر بخوام به صورت کلی به شما دوستان عزیز بگم این است که مردم طایفه حسین پور یک
بسیار بزرگ در شهرستان لردگان هستش و چیزی بین 10 الی 13 هزار نفر جمعیت داره. کسانی که در یوتیوب اونها رو مشاهده میکنید و به عنوان کانال اشایج خودشون رو معرفی کردن، 99% از اونها از طایفه حسین‌پور هستن. قول میدم سوالات سایر بینندگان رو حالا در ویدیوهای بعدی، ویدیوی بعد و ویدیوهای بعدی پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار. یا بریم از اورو و کدوم سم بریم که ماشی گیر نکنه. فکر کنم از این سم بریم بهتر. نه چی احتیاط من برعکس همه پشت خنده هم غم تو، برعکس منی شادی و غمگین میزنی. آره بگو وای قطعش کنده. بیا در تابه بیا بری سر حالت داره. بیا Oh yeah, oh. Yo. میتایی بیایی؟ بیا زل شیرین بیا نه بیایی رو بیا بیرو Ôi. Biết không? Nhiều. اذیت رو بیدیم؟ بیرون
این یکی از همون سجایی بود که خواست بدبختم بدره. بیا بیا بیا. وای وای بیا ملن مرا بیا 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 بیا. اگر فرار کنی ازشون ایان دنباله. حالا هم اسمی سیه طول سگ انتخاب نکردیم. چند تا اسم داخل کانال گفتینه که نونه جنسیتش نره، حالا بر اساس نر بودن اسم انتخاب کنین عادی. با ما تو رو خاکی کنیم. Sacco. Ce l'hai encore? Vio. نه باید فقط یه لحظه درست بگیره همون اینو درست کنم. بیا های بیا الان غذای دو انتخابی بس. نه خوز عمومه. بیا کانه شیره خیلی یا نه؟ خب این چند روز ما اصلا داخل شهر نرفتم، به همین خاطر نترسم غذای مخصوص شهر خریداری کنم، حتی واکسنش هم نزدیمه. همین رو بسو خب تا اون برام بیا. منم استنبولی پیدا کنم یا نه. استنبولی خب من با خوش برده روزا. همین رو بسو میو بیا بام بیا. برعکس همه پشت خنده هم غم تو، برعکس من شادی و غم. استنبولی نداشتن، یعنی عمرمو الان بیفایده خوب رفت.
اونه این واقعا اون اما یه استنبیلی با دردی خره خب بعضی هیچی نه اليت اي داغه داغه اوکی بزرگی چی ده؟ میخری شیر؟ اوی شیر میخریم ده ساته بس چه میدونم چیز نیست سب کن ایدمت تازه جر آفز کنم ایدمت یه بایی بار بیا رو بیا من فقط نونو خوب است تو ای خدا کلا فراموش کردم دیر شدم با خوش برده فیبر نبویه نیتام کار کنم واسش کنم همشه بود یا حداقل من میرو یه چی آب پس کنم بود
ترسیدی؟ نه ترس. بس بیا داخل بیا. Bill, who's the woman? Bill. یه سیم رو بیا الان آبپز میکنم میدمت زگر. هی نریزیش هی نریزیش هی نریزیش. اینو تش های نریزیش های نریزیش. فیلم مرداری ما و تورستاجی هست. خب حالا ما پیرومه نه از چشم بود ملا نه از چشم بود. بیا جای همه شما دوستان واقعا خالی هستش. بسیار زیبا شده منطقه و این چه فقط دنبال من رحمت. چطوری تو؟ خب من زدم داخل بوجه و این چه گفتن زجر رو آب پس کنیم بهش. حسی کنم باید یه زور ببینیمش. نه دایی ای خدا همونجا بیاره قشنگ کشه درست کنم.
بنقدش کن داخل یه زانه بود از اون بعدش بیشورمش شای خود کسیف کری و ببری خون مزبور اوی سر ایزنی پلاستیک مخم نردمونم نه خوب من بیا تا آورمت بخیر ملیا برو وای برو Aku rapi dia. Oh. بدبختی وسیله کار چون اسمی نه به پای ایرو کلم بیفاده وای سواش کنم از اون زد که حالا سردشت لیست اسکی نداره با تیوب مردم بازی میکنه Certo? Hã? Quer você que nem Recife isso, né? Fechou para nós, acho que. Então não, uma hora ouvi para mate. Saco. Teste. Sete, andiamo bu. Oi, kaç buzan? Kaç. Bol kon. Ama ne, sa. Ne?
کنم باشه و حس سخت من باید فعلا بیا اینو بیا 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 سخت کن بیا داغه با تا سرده سر تا سرده نگاهی دوست داره تا اینو سرده فهمو اینو مزیرون سرد و بوسه برمید باش حواس آنه ریچه دار تافو تشکینم بس نه دو بخواه بیا نه اون پلاستیکی بیا دقیقش من گاهی بهتری بسته بسته خب غذاشو بخورو بیا برم باز هم ایگو اومدم ایرو کاملا بی‌فایده بیا برم اسم نعرفه دم میتونم صداش کنم بیا های بیا برم بیا نه ایران که تو داری Yo. بیا پا. Yo. من خیلی بغلت کنم. بیا. بیا. بیا تا. بیا بغل تا.
وای. بیا. ها چته بیا بریم بیا. نه الان میام خوابی آورده